جشن تولدمه، برای جشن عروسی باید چه جشن خفنی بگیری. مگه تو میخوای عروسی هم بکنی؟ آره. که؟ حالا تا بزرگ شدم بچه به دنیا بیاره. بزرگ که شدی بچه به دنیا بودی؟ حالا تو از کجا میدونی که دلت میخواد عروسی؟ شاید بزرگ شدی اصلا بخوای ازدواجم نکنی. نه میکنم. چی؟ میکنم. چرا میکنی؟ از کجا میدونی؟ دیگه آدم 100 بار نظرش عوض میشه. تو از الان تصمیمتو گرفتی؟ مثلا از چی ازدواج خوشت میاد؟ عروسیه. عروسیه؟ از چیش خوشت؟ میگم طلاقش میدم. عروسی میگیری من طلاقش میدی؟ تو بروز